همون رها کردن زادهم الله مرضانه. یضل من یشاء عرض کردم، من رها کردم. یعنی همون خدا که اضافه خدا مرض را بر مرض یعنی رها کردن، یعنی رهاش میکنه، نگهش نمیداره، دنبال نفس اماره و شیطان میره. همون یضل من یشاء ظاهرش چیه؟ اونم همینه. نه میخوام عرض کنم یضلو، اگه بخواید این اشکالو بکنید، یضلو هم ظاهرش اینه که خدا گمراهش میکنه. نه خدا چرا؟ نه خدا رها میکنه.